3 ثانیه جفتشون. به نام خداوند مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم اونتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. میخوایم راجع به نقره در مرحله اول، طلا در مرحله دوم و سهام در مرحله سوم صحبت بکنیم. چرا 5 ساله میگیم نقره از طلا طلاتره؟ به خاطر اینکه نقره یه سقفی داشته $50. از سال 2011 که سقف طلا هم بود تقریبا $1920 و نقره $50. از سال 2011 به تبع بحران سال 2008 اصلاح قیمتی تجربه کرد تا اوجش کووید 19 بود. یعنی زمانی که کرونا ویروس که متاسفانه یک بیماری بسیار بسیار بدی در دنیا شکل گرفت، دیگه آخرین ضربه محکم رو به نقره زد که قیمتش رو نصف کرد. تقریبا از $20 کرد $11 $12. توی تمام کتب مالی، نه 90% کتب مالی، افراد موفق، زندگی نامه، سخنرانی ها، مقالات، دانشگاه ها میگن آقا اگر دنبال یا خانم یک بازدهی خیلی خوب در سرمایه گذاری هستی، باید بگردی یک چیزی رو پیدا کنی، این اینسترومنت و نمادی رو پیدا کنیم که به تبع مشکل موقتی قیمتش اصلاح قیمتی افراطی داده و اون مشکل موقتی و اون فقط یه فرصته. تو اوج این که همه ترسیدن دارن میفروشن فرار میکنن، شما خریدار باشی و علیرغم موجی که وجود داره روانشناسی معاملاتی تو حفظ بکنی، متکی به خودت باشی، ارزش گذاری درست داشته باشی، اعتماد به نفس و عزت نفس سالم داشته باشی، با مبلغ قابل توجهی که پذیرش ریسکش رو داری وارد بشی و استفاده کنی از فرصت. سال 2020 یا انتهای 2019 نه تنها نقره یه همچین فرصت عالی رو به شما داد، نفتم یه همچین فرصت عالی رو داد. سهام شرکت‌های هواپیمایی مثل لوفتانزا، ایرباس هم همچین فرصتی رو داد. شاخص‌های سهام بزرگ کشورها مثل فوتسی لندن، مثل دکس آلمان، مثل نیکی ژاپن، وال استریت، S&P 500، همه اینها فرصت طلایی دادند. فقط مسئله ما مسئله بحث نقره نبوده، توانایی سرمایه گذاری به صورت فیزیکی در مقیاس بزرگ رو روی نقره به آب خوردن شما داشتی. مثلا شما در 5 سال پیش نفت نمیتونستی به راحتی سرمایه گذاری بکنی، کمی الانش هم سخته. در بستر امن با مالکیت بالا و اطمینان خاطر بالا، شما 5 سال پیشش هم نمیتونستی شاخص سهام کشورهای بزرگ دنیا مثلا لوفتانزا رو یا ایرباس رو به سرمایه گذاری بکنی که همین الان هم به تبع تحریما نمیتونی، ولی نقره رو به صورت فیزیکی میتونستی. برای همین صرف نقره نبود که یه همچین اتفاقی براش افتاده بود که از اون موقع تا الان انقدر رشد کرده. شاخصهای سهام کشورهای بزرگ دنیا، نفت به عنوان یک کالا، یادم قراردادهای آتی نفت منفی $11 معامله شد. زمانی که قرارداد آتی نفت تو بازار جهانی رسید به $1، یه سری پروفسور گفتن که آقا شما بیاید تمام داراییاتون رو بدید نفت $1 بخرید چون قرارداد آتی منفی نمیشه. یادم اون موقع آموزش بازار جهانی میدادم، گفتم عزیزان دل من، قرارداد آتی پتانسیل منفی شدن هم داره، در خصوص کالایی که هزینه نگهداریش بالاتر از مبلغ منفی باشه که به شما عرضه میکنه، که قرارداد آتی نفت تا منفی $11 هم معامله شد چون هزینه نگهداری نفت بالای $12 بود. یعنی شما یه بشکه نفت رو به قرارداد تحویل آتی میگرفتی، $11 هم میگرفتی، هیچی پولم نیاز نبود بدی. قرارداد آتی منفی هم میتونه معامله بشه، حواستون باشه. کتب مالی رو شما بخونی خیلی هاشون به اشتباه اساتید و معلمی درصد کره زمین میگن قرارداد آتی رنج قیمتی 0 تا بی‌نهایته، نه، منفی هم میتونه معامله بشه. بنابراین خیلی چیزها از طلاتر بود، ولی نقره در کشور ما و شرایطی که اون موقع داشتیم خیلی قابل دسترس بود. اینجا که توصیه به سرمایه گذاری شد یه رشدی کرد تا تقریبا $30، بعد دوباره اصلاح قیمتی کرد تا $18-19. خیلی فکر کردن اشتباه کردن. اصلاح قیمتی که از $30 به $20 $19 داشت باعث کاهش قیمت نقره در کشور ما نشد. چرا؟ چون از فاصله مثلا سال سپتامبر 2020
تا زمان آگوست 2022 تو این 2 سال نقره در کشور ما ثبات قیمتی رو تجربه کرد، چون دلار گرون شده بود، چون تو این 2 سال ریال نسبت به دلار ضعیف شد. در نتیجه هرچی نقره تو بازار جهانی کاهش قیمت پیدا کرد، با رشد دلار ثابت بود. همه بچه‌ها میگفتن آقا ما اشتباه کردیم، طلا می‌خریدیم بهتر بود. میگفتیم آقا صبر بکنید، درصدی از داراییاتون نقره باشه، درصدی طلا باشه، دست به ترکیب نزنید. بعد چه اتفاقی افتاد؟ رسما دیگه در بازار جهانی شما دیگه آثار کووید 19 از انتهای 2022 ابتدای 2023 دیگه نداشتیم. واکسیناسیون صورت گرفته بود، تقاضا برای تولید شد، چون کالای مصرفیه. وحشتناک رشد کرده تا به امروز که $75 و سقف $85 هم دیده. و به شما بگم اگر بری در حال حاضر نسبت طلا به نقره رو مقایسه بکنی، بگی مثلا میانگین 65 بود الان رسیده به 60، پس نقره رو بفروشم طلا بخرم، اشتباه کردی. چرا؟ چون میانگین تاریخی که شما در گذشته میخوای بررسی بکنیم ملاک آینده نیست، چون در نقطه ای از تاریخ وایستادی که نقطه عطف و تغییرات در دنیاست. نقره به عنوان یه فلزی که بسیار رسای الکترونیکیش بالا هستش و انتقال و سرعت بسیار بالایی داره و کاربرد در پنل خورشیدی و ماشین برقی داره، مورد تقاضای بسیار زیادی توسط کشورهای دنیا صورت میگیره. چون ما در نقطه ای هستیم که مثل زمانی که میگفتن آقا ماشین اتومات اومده دنده‌ای خوبه، به چه درد بخوره اتومات؟ الان میگن اتومات خوبه، دنده‌ای به درد نمیخوره. در یه نقطه‌ای هستیم که میگه ماشین برقی به چه درد میخوره، بعدا میگه بنزینی کی سوار میشه. این نقطه‌ای که وایستادی با توجه به تقاضای برقی که تو دنیا وجود داره، نقره یک کالای ارزشمنده. همین الان $75 تقسیم بر 31 گرم، یعنی گرمی $2.40. $2.40 بهت یه مکدونالد هم نمیدن. شما هی میری میگی با نسبت به طلا 60 نقره حباب داره، برم تبدیل به طلا کنم. اشتباه میکنی. $2.40 مکدونالد و کوکاکولا هم بهت نمیدن. که هر گرم نقره الان اینه، یه $75 هر اونس نقره است که 31 گرمه دیگه. گرمی $2.42. اصلا قیمتش اصلا مسخره است. یعنی کسی باز هم به دید 5 سال 10 سال نگاه بکنه، یه گزینه سرمایه گذاری خیلی خوبه. کما اینکه عرایض بنده در این 5 ساله بوده و این گفتم آقا نقره از طلا هم طلاتره. اما ما کجا میتونیم نقره رو سرمایه گذاری بکنیم و در حال حاضر وضعیت بازارش چیه؟ امروز که محتاج تو هم جای تو خالی است، دلار 141.600 متاسفانه. اونس جهانی نقره تو بازار جهانی $75، یعنی یک اونس نقره 10,620,000 تومانه. قیمت دلار ضرب در اونس نقره، یه وقت تو ماشه حساب نزنی برای انگشتت بده، 10,620,000 تومان تقسیم بر 3103، هر یک اونس نقره که $75 31 گرمه، هر گرمش باید بشه 341,500 تومان. 1 گرم نقره ارزشش در کشور ما 341,000 تومانه. ساچمه. اگه شمش باشه 10% معمولا گرونتره، یعنی 375 میلیون باید معامله بشه. اما ما وقتی میایم قیمت رو رو تابلو نگاه میکنیم، نقره زده 430 میلیون. 430 میلیون اگه بخواد شمشو بگه باید 375 بگه، 15% حباب داره. این قیمت نسبت به شمش 15% حباب داره، نسبت به ساچمه 25% حباب داره. شما اگر بیاید در بستر بورس کالا، یعنی گواهی سپرده بورس کالاست دیگه، ببین 440 تومن دارن معامله میکنن، یعنی تو بستر بورس کالا هم حباب داره. خیلی جالبه ها. الان نقره تو بستر بورس کالا هم حباب داره. حالا چرا این حباب نقره در بازار فیزیکی و در بستر بورس کالا اتفاق افتاده؟ چون ما اخیراً 3 تا صندوق بورسی آوردیم تو بورس، اینا تامین مالی کردن، همین الان هم تقاضای سنگین پشتشونه که خودشون جرأت عرضه ندارن و تامین مالی کردن و باید بیان گواهی سپرده نقره بگیرن و اینقدر تقاضا براش وجود نداره. شما اگر مطالب ما رو پیگیر باشی، قبل از این داستانا خدمت شما عرض کرده بودم که عزیزان دلم، اگر صندوق‌های نقره پذیرنویسی بشن، این صندوق‌های نقره اصلا پولی که بگیرن نمیتونن نقره به این راحتی بذارن جاش. کار سختیه، چون عرضه با تقاضا در بستر بورس کالا نمیخونه. کل حجم نقره‌ای که در بستر بورس کالا 30 تن نقره است در حال حاضر.
تقاضایی که روی این نقدینگی داره ایجاد میشه بالاتر از این حرفاست. کسایی که در حال حاضر سپرده کالای نقره تو بورس کالا گرفتن اینا دیرشون ملمداته، چون گواهی سپرده تا سررسید 1410. پس کسی رفته صندوق نقره گرفته، اون صندوق نقره باید بیاد چیکار کنه؟ دوباره بیاد تو وسط بورس کالا گواهی سپرده بگیره. شما اگه میری توی سایتی توی اپلیکیشنی نقره میخری یا طلا میخری فرق نمیکنه، اون باید بیاد تو بستر بورس کالا همین گواهی سپرده رو بخره یا بره بازار آتیش رو معامله بکنه. یعنی بورس کالا که اینجا گواهی سپرده رو شما دارید میبینید، این دیگه مأخذ اصلی معاملاته که خودتون میتونید معامله بکنید بدون هیچ واسطه‌ای. که الان من تعجب میکنم این صفحه خریدی که تو صندوقای مثلا نقره شکل گرفته که اینا دوباره قیمتشون نسبت به NAV حباب داره برای چیه؟ یعنی الان اینا 2 تا حباب دارن یا به معنای کلمه 3 تا حباب دارن. حالا چرا؟ یه حباب بابت دلار دارن، چون از نظر بنده دلار 141,000 تومانی 10% حباب داره و ما تو محاسباتی که به 340 میلیون تومان رو ساچمه و 375 میلیون رو شمش رسیدیم رو دلار 141 زدیم. 10% فقط حباب دلاره که الان اینجا مستطر شده. 2 خود نقره به جایی که 375 شمشش معامله بشه تو 440 معامله میشه، یه 15% هم اینجا حباب داره خود شمشه. 3 خود صندوقه روی این 2 تا حباب 1120 تومن باید قیمت بخوره، 1210 تومن داره معامله میشه. یه 20 تومن، 20 تومن، 8 تومن، 8% هم اینجا حباب داره. یعنی یه 10% حباب دلار داره، یه 15% حباب نقره داره، یه 8% هم حباب خود این صندوقا داره. الان تو بورس به قول قدیمی ها آقا من همچین چیزی ندیده بود. و من نمیدونم اینا چرا دارن این کارو میکنن. یعنی اینایی که نشستن اینجا صفحه خرید این، من نمیفهمم که بابا شما تو کارگزاریت خب برو انتقال وجه بزن به بستر بورس کالا، خب برو تو بورس کالا خودت بخر. این چه کاریه که شما میدی صندوق بره تو بورس کالا بخره؟ خود این صندوق میگه بستمه. اگه میگفت بستم نیستش که همه صفحه خرید رو عرضه کرده بود، پول گرفته بود رفته بود خریده بود دیگه. خب خودت میتونی بیا اینجا بخری. چی کاریه که یه حباب 8% گرونتر برای خود درست بکنی اینا؟ حالا یه مسئله دیگه اصلا وجود داره. شما ممکنه در بازار فیزیکی بتونی شمش 5 میلیون بتونی بخری. اصلا چه کاریه که شما بورس کالا نقره رو بخوای انتخاب بکنی؟ در حال حاضر ببینید اقتصاد بر حسب گذر زمان خودش رو درست میکنه. اینجوری نیستش که یه حباب شکل بگیره یا شما اعتقاد پیدا بکنی بهش و این حرفا. ولی یه اصطلاحی بود قدیمی‌ها استفاده می‌کردن در خصوص بازار مسکن. میگفتن آقا بازار مسکن چسبندگی قیمت داره. یعنی چی؟ وقتی مثلا طرف میشید که همسایه بالاییش اومده متر 50 500 تو صادقیه ملک فروخته، میگفت آقا من دیگه زیر 50 500 نمیفروشم. یعنی کافی بود یه معامله مسکن روی قیمت بشه دیگه اون چسبندگی قیمت داشت، دیگه از اون پایین نمی اومد. نقره در حال حاضر یه همچین حالتی پیدا کرده. نقره زمان که نقره تو بازار جهانی رفت رو 79 دلار و دلار رو 145 بود، قیمت 440 450 میلیون رو دید و انگار که چسبندگی قیمت پیدا کرده. و به شما با اطمینان عرض میکنم حباب نقره تخلیه میشه، ولی حبابش اصلاح قیمتی نیست، اصلاح زمانیه. یعنی جنس حبابی که دارم لمس میکنم، کجا رو لمس کردی؟ جنس حبابی که دارم لمس میکنم حباب قیمتی نیست، حباب زمانیه، اصلاح زمانی میده. ولی به صورت کلی برادر کوچک شما 5 ساله به شما میگه نقره از طلا طلاتره، هنوزم قاطعیت بهتون میگم. حالا بنده کار ندارم که وایسی رو 375 تومن میشه که بخری که قیمت ما نمیتونی پیش بینی بکنیم، یا نه این ممکنه هم تا 2 ماه هم اینجا بمونه بعد بتونی اینو با 2 ماه فاصله زمانی بتونی بخری. اینا شما من نمیدونم، ولی اینو میدونم که، یعنی نمیخوام بدونم، اینو میدونم که شما یه درصدی از دارایی نقره باشه بدید 2 ساله و 5 ساله کار خوبی کردی. حالا چه فیزیکی بخوای شمششو بگیری یا ساچمه‌شو بگیری یا گواهی سپرده‌شو بگیری یا صندوق نقره‌شو بگیری، هر کسی بنا به سلیقه سرمایه‌گذاری خودش انتخاب میکنه، یا اصلا همه‌شو بگیری. کما اینکه بنده گواهی سپرده رو سرمایه گذاری کردم، فیزیکیش هم سرمایه گذاری کردم و یه تصمیمی که در سال جاری گرفتم اینه که کلا بازار فیزیکی تو همه بازارها کلا قطع ارتباط کنم.
چون اهلش نیستم، آدمش نیستم دیگه، خودم رو دارم میشناسم دیگه، 36 سالم شد، 1990 هستم. تبریک گفتی یا یادت رفت پیش الهی. 1% از داراییاتون باشه نقره 2، 1% از داراییاتون باشه کاتود مس. مس در سال 2026 جز رکورددارا در کامودیتی ها در بازار جهانی. این مثل 1.800 بازم ارزنده و جذابه. این هم الان 10% تقریبا حباب دلار رو داره، ولی رو قیمت جهانیش 12600 دلار ارزنده است. بلا استثنا 90% مؤسسات مالی اعتباری دنیا و 90% مقالات علمی در خصوص مس و اعتقاد بازار جهانی برای سال 2026 سال رونق در اکثر کشورهاست و برگشت به سیاست‌های پولی مالی قبل از کووید 19 و ما به عنوان یک کالایی که اصلا این رو در واقع به تنهایی مصر رو در بازار جهانی ملاک وضعیت رکود و رونق جهانی میدونند ارزیابی میکنیم و زمانی که انتظارات مؤسسات مالی اعتباری از افزایش قیمت مصر و افزایش تقاضا برای اون و عدم تعادل عرضه تقاضا در خصوص این کالا هستش، معمولا سالی هستش که بازارهای سهام رکورددار بازاری در بین تمام بازارها خواهند بود. ولی در شرایط کنونی که داشتن سبدی از دارایی در قالب ریزرو، everybody repeat it please، دارایی امن میتونه آرامش خاطر داشته باشه و به عنوان یک گزینه سرمایه گذاری خیلی مد نظر شما باشه، مس در کنار نقره و در کنار طلا میتونه خوب باشه. حالا طلا اینجا شما گواهی سپرده شمش داری، گواهی سپرده سکه هم داری، دوباره میتونی بیای خودت اینجا مستقیم بخری یا بری تو بستر بورس سرمایه گذاری بکنی، تو صندوق اینا رو بخرم فرقی نمیکنه، یا بری تو بازار فیزیکی سکه بهار آزادی و شمش آب شده بگیری، هر مدلشو که دوست داری، ولی طلا نقره مس تو دستور کارت باشه. فقط این رو بدان ما صندوق نقره داریم الان، نقرابی یکیشه، سیمین یکیشه، نقرابی یکی دیگه شه، سیلور هم یکی دیگه شه، سیلور هم یکی دیگه شه، 3 تا اینا. سیلور هم بیارم خدمت شما نشون بدم، اینا 3 تا هستن. خب الحمدلله اینترنت جواب نمیده، اینقدر که اونو باز کردیم، اینو بستیم، فیلتر شکن رو باز کردیم، پروکسی رو به خودمون بس کردیم، فیلتر شکن رو به لپتاپ بس کردیم. این دیگه باز نمیشه دیگه، نمیتونم تنظیمات رو به هم بذارم و شما از من بپذیرید یکیش هم سیلوره، اونم هم تا تقاضا زیاد داره، اونم هم تا حباب داره. چه این سه تا که هر کدوم 8% حباب دارن، چه گواهی سپرده مستقیم تو بورس، چه فیزیکی. الان فیزیکی خریدارش اگه ارزون بتونید بخرید 4 سال میاد از زمان عاقلانه تره و بعدش میتونه گواهی سپرده عاقلانه تر باشه، بعد صندوقای نقره. حالا این عوض میشه و اینا حباباش درست میشه. نقره، طلا، مس 50% سبد یا حالا بیشتر به انتخاب خودت. نقره گارد اونس جهانیش کاملا سعودی از نظر بنده و نسبت طلا به نقره که عدد 60 رسیده که بگی الان نقره رو تبدیل به طلا کنم اشتباه میکنی، چون اصلا گذشته دیگه آینده تکرار نمیشه و نقطه تاریخی هستیم. مس به عنوان یک کالایی که 2026 خیلی خوب خواهد بود و یه کامودیتی هستش که نشونه رونق اقتصادی و حداقل ریسک‌های ژئوپلیتیک در کره زمین رو تجربه میکنید و به شما با قاطعیت عرض میکنم تو هر کشوری که هستید شاخص سهامش رو در دستور کار سرمایه گذاریتون میذارید. ما دانشجویان داریم در اکثر نقاط دنیا، افتخار داریم خدمتشون هستیم. خب طبیعی هستش بیشتر دانشپذیرای ما در کشور عزیزمون ایرانه، ولی هر کجا استرالیا هستی، نیوزلند هستی، توی سوئد هستی، دانمارک هستی، کانادا هستی، استرالیا هستی، هر کجا که هستی در دستور کارت شاخصای سهام باشه. اگرم نه حرفه‌ای سهام هستی که اون تاپ بازارش رو میتونی 4 تاشو 5 تاشو 6 تاشو 10 تاشو انتخاب بکنی و روی سهام به عنوان گزینه سرمایه گذاری چه در کشور خودمون چه در سایر کشورها حساب بکنید. حالا سهام ما امروز که ما در خدمت شما هستیم، امروز 15 دی ماه 1404 هستش. خب امروز یک اتفاق خیلی جالبی افتاده که این اتفاق نقطه عطفی در تاریخ بازار سرمایه خواهد بود. اونم این هستش که ما یه تصمیم درست برای اقتصاد و برای کشور عزیزمون گرفتیم که گفتیم آقا جان بساط این دلارهای مختلف همه جمع یه دلار داریم، دلار تالار دوم 131 تومنه. شرکت های ما که شما دارید الان اینجا ملاحظه میکنید با دلار 75 تا 80 هزار تومن قیمت گذاری شدن و الان دلارشون شده 131 تومن.
یعنی دوباره یه سیخ گوجه داشتی، 2 تا نون اضافه، یه دونه فلفل برداشته بودی از اونجا، 70% پتانسیل رشد سودسازی در 80% نمادهای بازار وجود داره. هرچی شرکت صادراتش بیشتر باشه و بدونید بورس ما کامودیتی بیسه، یعنی که خدمت شما عرض می‌کنم سال 2026 سنتیمنت مثبت داره، عمده کامودیتی ها به همین صورت هستن و بازار بورس ما معمولا زمانی که بازار جهانی رو کامودیتی گشته سنتیمنت خیلی خوبی داشته. حالا فارغ از اینکه بازار جهانی به کمک بورس ما میاد و اون بازار جهانی به کمک بورس همه کشورها میاد، ما یه تصمیمی گرفتیم در حال حاضر که خیلی قابل توجهه، اونم رشد 70-80% درآمد 70-80% شرکت‌های بورسیه. اصلا این تصمیم به نفع شرکت‌های چه بورسی چه غیر بورسی در کل کشور شده. و چرا میگم 50% روی نقره طلا مس باشه؟ چون ریسک وجود داره. تنها چیزی که ترمز، این ترمز دستی هستش را، این در واقع ترمز دستی هستش. ماشینای با کلاس ترمز دستیش پاییه، اونو میخوای برای پامون بیارم بالا بهت نشون بدم. تنها ترمز بازار بورس ریسکه. خب من یه انتخابی برای خودم کردم. امروز رضا هم یه سوالی از من پرسید، گفت آقای خسروانی فرض کنید ریسک اینقدر زیاد شده که سهام شما صفر شده، به فرض محال اصلا سهام که صفر نمیشه. یه نکته بهت بگم، مالکیت سهام مشابه مالکیت ساختمون، زمین و خودروه. هر اتفاقی برای زمین و خودرو و ساختمون شما مالکیتش میخواد بیفته، مالکیت برای سهام هم همون میشه. اصلا مالکیت بحثی توش نیست، بحث نوسان قیمته، چون ذات سهام در تمام نقاط دنیا دارای ریسک گریزه. حالا اگر ما به فرض محال بخواد صفر بشه چیکار میکنیم؟ گفتم هیچی، من به استراتژی پایبندم، من 50% ریزرو میذارم، 50% سهام میذارم و تو بازی سهام میمونم و اگر ریسک نبود فول سهم شدن در حال حاضر بهترین تصمیم. یعنی اگر در حال حاضر ریسک سیستماتیک نبود، اصلا نقره که من میگم از طلا طلاتره در مقابل سهام باید بیاد لونگ بندازه. چرا؟ به خاطر اینکه شما الان اینجا شرکت داشتی مثل دوران 2020 یه مشکلی داشته، در سال 1404 اصلاح قیمتی تجربه کرده، با دلار 70 تومن پی بیش 5.5. شما الان رو دلار 130 تومن 70-75% رشد داشته، پی بیش رو 3 وایساده. بازار ما 2 تا ریسک داره، یکیش جدی یکیش جدی نیست. یک ریسک سیستماتیک، 2 افزایش نرخ صندوق یا اوراق درآمد ثابتی که اونم متاسفانه رکورد زده 38.5% شده. الان بازار به اون وضع نمیده. حالا چرا؟ چون اگه بازار بخواد به اون وضع بده، فرصت میلیاردر شدن خیلی‌ها رو تو بورس فراهم میکنه و بازار ما نشون داده در مقابل ریسکا فرصت میلیاردر شدن فراهم نمیکنه. فرصتش بازه بالاتر از تورم، بالاتر از دلار، بالاتر از طلا رو به شما میده. یه فرصت تاپی که یهو مثلا 700% بازه بگیری رو به شما نمیده. به شما یه همچین فرصت ثروتمندی و یهو جابجایی طبقه اجتماعی از نظر مالی که بگی من مثلا فقیر رو به بالا بودم ثروتمند شدم، اینو نمیذاره طبقه اجتماعی خیلی جابجا بشه. جابجا میشه، مثلا متوسط رو به بالا میشه، متوسط رو به بالایی ثروتمند میشی در سطح مثلا عادیش، در یه طبقه جابجا میکنه. یهو 4-5 طبقه اجتماعی از نظر مالی جابجا نمیکنه، نمیذاره یه همچین فرصتی ایجاد بشه. برای همین ریسک دومش خیلی کمه. مثلا نمیاد بگه خب پی بی ای صندوق درآمد ثابت، پی بی ای اوراق درآمد ثابت، پی بی ای سرمایه گذاری فری ریسک شده 2.5، پس رنج خرید بشه 3.5، تارگت سهم از 8.5 باید بشه 5.5. نمیذاره. همین الان پی بی ای 5.5 با دلار 70-80 تومن 10 تا دونه نماد تو بازار پیدا نمی‌کنی. پی بی ای 6 که دوره مالی 39 میتونی یه واحد کم بکنی پیدا می‌کنی. پی بی 5.5 که سود امسال ازش کم بکنی، ای پی اس سال دیگه رو دلار 131 حساب بکنی بشه 3.5، 70 تا پیدا می‌کنی. ولی خیلی جذابه. حالا من نمیدونم عاشق بورس هم انقدر من اینو دوست دارم با آب و تاب میگم،
یا اینکه واقعا اینقدر جذابه. ولی از نظر بنده ریسک سیستماتیک نباشه بلا شک شاخص 5 میلیون رو شما خواهید دید. اصلا اچیوبل، قابل دسترسه. حالا برسه به اونجا با هم دیگه اطلاعاتمون رو به روز بکنیم. فقط در حالتی میتونه شاخص 5 میلیون رو نبینه که ریسک سیستماتیک افزایش پیدا کنه و ریسک دیگری رو بنده برای بازار متصور نیستم. برای همینه که در روز خاص امروز 4230 میلیارد تومان ورود پول بازار داشتیم. عمده نمادها مثبت بودن و این خیلی جالبه. عرضه معاملات کمه. ببینید کسانی که در حال حاضر در بازار بورس هستن تعدادشون 220,000 نفر، 240,000 نفر، 250,000 نفر فعال بازارن. یه موقع شما آی پی او میشه، اینیشیال پابلیک آفرینگ، یه ارز اولیه شاید میگه 1 میلیون 1 میلیون و 500,000 نفر میاد، اون یه بحث دیگه است. 250,000 نفر این بازار رو میشناسن، درگیرشن. اینا ببین طرز فکرشون اینه. گفته آقا ما یه پولی میذاریم تو بورس، دیدمون 1 سال به بالاست، قید پوله هم زدیم، بغل این پوله یه پشتوانه بیمه ریزرو، حالا کارنسی یا کامودیتی، یعنی چه ارز باشه چه کالا باشه، گذاشتیم. دیگه 20% بالا پایینش با 80-90% بالا پایینش با صفر شدنش رو پذیرفتیم. گفتیم آقا این بودجه‌ای که تو بورس گذاشتیم و ما قید کلش رو زدیم، حالا این یا میره یه بازه بالای طلا به ما تا سال دیگه میده که به احتمال 99% میده، یا اینکه میشه صفر اصلا قیدش رو بزن. این 230-40,000 نفر 80%شون دیدگاهشون این شکلیه. برای همینه که یهو ریسک سیستماتیک هم که شکل میگیره 2000 میلیارد خروج پول داری، 27,000 میلیارد معامله میشه. یعنی بازار تشنه اینه که ریسک زیاد بشه، 4 تا نمادی که تو حالت عادی نمیتونست بگیره رو بتونه ازت بقاپه. کما اینکه دیروز که ریسک سیستماتیک زیاد شده بود و بازار خروج پول داشت، باز 10 تا نماد که تاپ بازار بود نمیتونستی بخری، یعنی باز اونا رو بهت نمیدادن. با اینکه 500 میلیارد 400 میلیارد 600 میلیارد معامله شد، ولی باز سفارش گذاشته بودی 8:45 دقیقه بازم بهت نمیرسید. برای همین اگر یه همچین دیدگاهی داری، بورس برات عالیه. یعنی دیدت 1 سال به بالاست، قید پولتو میتونی بزنی، انتظار سودسازی خوب داشته باشی و صفر شد برات مهم نباشه، پشتوانش طلا و نقره و مس گذاشتی که اگه صفر بشه اینا چاپن برابر میشه، کل اون پولا رو جبران میکنی. یعنی باخت توی این بازی باخت نداری. ولی یه جیگری میخواد. میدونی چرا؟ چون بالاخره میگه خودسوانی چه کاری بود اون 50% که رو سهام بودم کاش که میذاشتم مثلا طلا میگرفتم. ببین دیگه همینه زندگی، دیگه زندگی عدم قطعیت و بالاخره پذیرش ریسک در جایی که انسان میخواد تغییر بکنه به شرطی که قابل اندازه‌گیری و قابل پذیرش و قابل تحمل باشه، باحال دیگه، زندگی رو جذاب میکنه دیگه. It's totally up to you. این کاملا وابسته به شماست. ما یه مجموعه آموزشی هستیم، رصد و تحلیل میذاریم و نظر فاقد اعتبارمون رو میگیم و کاری هم به جز آموزش انجام نمیدیم. شما هم اینجا 2 تا انتخاب داری، یا بری پیش مؤسسات آموزشی، ما افتخار داشتیم، ما افتخار نشیم، سایر عزیزان دلم هستن درجه 1 تدریس میکنن و عالی هستن، یا بعد آموزش ببینی، یا میری پیش مؤسسات مالی اعتباری زی مجموعه سازمان بورس مورد تاییدشونه و مجوزدار، مشاور سرمایه گذاری، سبدگردانی سرمایه گذاری میکنی، اینوستینگ میکنی و به نسبت سرمایه گذاریت هم بازده میگیری. یا اینکه مثل من اخلاق نداری یه کاری وارد نشی یا وارد بشی، خودت باید بلد باشی. آموزش میبینیم پیش ما 6 ماه تا 1 سال طول میکشه، فقط هم آموزش بنیادی میدیم، تکنیکال هم آموزش نمیدیم، توجه هم نمیکنیم و اینکه فقط هم ملاکمون ارزش گذاریه. ما به شما اینو آموزش میدیم که مثلا الان این شرکت نیروکلور 6000 میلیاردش ارزونه، گرونه، یا میارزه یا نمیارزه، یا این چقدر ارزش واقعیشه. من این عدده رو باش کار دارم. با این دیگه اینکه سقف تاریخیش رو رد کرده و سقف جدید زده و بترسی نخری و نمیدونم بپوشی نگیری و تنکنسنش کیجون سن شده و ابر کومو تشکیل شده، این حرفا اصلا من نه میپذیرم نه توجه میکنم نه هیچ. برای من عدد رقم مالی مهمه. من میام اینجا گزارش کدال باز میکنم، دنبال سیمین باید بگردی، فقط میای توی کدال دنبال سیمین میگردی. اینا رو اصلاحی نکنید بیچاره میکنید. میای اینجا شرکت ها گزارشات مالی شما میکنی، همه رو شروع میکنی به خوندن، همه رو این تو همه رو باید بتونی بخونی، تفسیر کنی، تحلیل کنی، کیف کنی، لذت ببری.
خلاصه این بازار یه بازار معرکه است، همونطور که تو اوج ریسک سیستماتیک بهتون گفتم 6 ماه دوم بازار بورس خوب میشه. من چقدر خفنم. از 2 مهر تا به امروز این بازار چی شده؟ سال دیگه این موقع پشیمون میشی بورس و بلد نیستی. بنده یه اعتقادی داشتم، کسانی که 1 سال به بالاست ما همراهی میکنن اعتقاده رو همیشه بهشون گفتم. دوست دارم با توجه به شرایط حال حاضر اعتقادم رو دوباره تکرار کنم. ما در خصوص ریسک ها به لبه پرتگاه میرسیم، به پرتگاه نمیرسیم و برمیگردیم. ما در خصوص اول زنجیره های ارزش مثل سنگ آهن، مثل پالایش، در کوتاه مدت به چنان مشارکت سرمایه گذاری میرسیم که تکنولوژی تغییر میکنه و به رشد و شکوفایی اقتصادی به زودی میرسیم. یعنی بنده اعتقاد دارم در راستای تنات درستی که داره گرفته میشه، چه در بعد اقتصادی چه در بعد سیاست‌های پولی و مالی، که حالا یه سریش هنوز هم میتونه بهتر بشه و قطعا باید بهتر بشه، ولی مسیر تصمیماتی که داریم میگیریم مسیر خیلی خوبیه و این تصمیمات به شما این رو میگه که عزیز دل من، مثل سال 2019 یا 2020 که کووید اومد، دید رفتی نگاه کردی دیدی نفت، نقره، لوفتانزا، ایرباس مفودن، بیا ببین تو اقتصاد چی هسته، برو رو اون و صبر بکن ریسک سیستماتیک برطرف بشه، صبر بکن مشکل موقتی برطرف، یه بازه خوب بگی عشق. حالا برای کسی که تخصص نداره، سواد نداره، ارزش گذاری بلد نیست، دانشگاه حسابداری نرفته، بنده دیپلم تا دکترا حسابداری خوندم، استاد دانشگاه هم هستم، حرفم علمی میزنم، رو هوا حرف نمیزنم. هر کدوم از این شرکت ها رو دست بذاری روش جیک و پوکشه تا 15 سال سابقه شو دارم. 750 تا شرکت رو به تفکیک صنعت و شرکت ریز بریز توسط 40 تا متخصص هر روز بررسی میکنم. این کار عشق منه، علاقه منه، عمر منه، جون منه، ای جونم. این دستا کجاست؟ این کار من عاشقانه انجام میدم. همه چیشو میدونم، همه چیشو میدونم، قاطعانه دست رو هر شرکتی بذاری بهت میگم این ارزشش 85 میلیارده. دلیل، منطق مالی، بدون دلیل و منطق مالی و بدون گزارش مالی و بدون بحث حسابرسی، بدون بحث گزارشات کدال، تاییدیه سازمان بورس، بدون این اصلا حرف نمیزنم، رو هوا نمیزنم. نظر شخصی فاقد اعتبار میگم همش، وگرنه اعتبار رو گزارشات مالیه. بنابراین من اینو خیلی دوستش دارم و یه ویژگی داره به نام بازگشت سرمایه 3 ساله، یه ویژگی داره ریترن آن اینوستمنت جذابتر از بازار مسکن، معافیت مالیاتی، بی نهایت سرمایه، باز بودن سقف سرمایه و کار تمیز و شسته رفته لپتاپ و اینترنت و فارغ از سودم و زیان، چو عدم طرف بی سود و بی زیان که منم. به قول نسبیت انیشتین اصلا دیگه زمان و مکان برات مهم نیست، هر کجا دوست داری میری میای، دیگه با کسی ارتباط نیستی، خودتی و لپتاپ خودت و کدال خودت و شرکت خودت. سبک و سیاق درست بازاری هستش که نگاه درستش روشی، نه وسام بگیرم نیستم، سرمایه گذاری میکنم، افزایش سرمایه شرکت میکنم، دیدم بلند مدته و منتظر میشم که سودم سود حلال و درست باشه، یعنی ارزش یک شرکت رشد کرده واقعا ارزش آفرینی کرده باشه و درست باشه، چون بنده بسیار بسیار آدم اخلاق مداری هستم. در خصوص طلا، دلار از نظر بنده 10% حباب داره، حبابش اصلاح قیمتی احتمالش کمه، اصلاح زمانی ممکنه داشته باشه مگر ریسک بخواد افزایش پیدا کنه حباب بیشتر بشه. اونس جهانی طلا گاردش سعودی انتظارات از قیمت اونس جهانی برای آخر 2026 تقریبا هولوش 5000 تا 5200 دلار میگرده. در نقطه تاریخ حساسی از کره زمین هستید که بانک‌های مرکزی اطمینانشون رو نسبت به دلار و یورو در دنیا از دست دادن. بانک‌های مرکزی بزرگ دنیا ذخایر دلار و یوروشون رو در بازار جهانی دارن عرضه میکنن و طلا و نقره، مخصوصا طلا رو به عنوان جایگزین ارزها دارن میذارن. در مرحله دوم که الان داخلش هستیم، اوراق قرضه 1 ساله، 2 ساله، 10 ساله، 30 ساله
برای امریکا رو داره عرضه میکنه، نقره و طلا میذاره جاش، مخصوصا طلا. پس توی تاریخی هستی که پشت طلا وحشتناک قرصه، توی تاریخی هستی که کنترل قیمت نفت بسیار حائز اهمیته و عدم نوسانات در چیزی که کانسیومر پرایس ایندکس CPI رو افزایش بده به شدت آسیب زاست. سالیه که برگشت به سیاست‌های پولی مالی قبل از کوویده و مهمترین گیج اقتصادی که در تمام کشورها باید رصد بشه، 1 CPI، 2 کور CPI، 3 unemployment rate یعنی نرخ بیکاریه. مادامی که نرخ بیکاری به ایدئال خودش رسیده و میزان تورم به مقدار ایدئال خودشه که قبل از کووید هستش، سیاست‌های کاهش نرخ بهره و سیاست انبساط پولی توسط کشورها صورت میگیره و اون بحث جایگزینی دلار و یورو به جای طلا، اوراق قرضه امریکا به جای طلا، عدم اطمینان به دلار امریکا، عدم اطمینان به کشور امریکا، عدم اطمینان به رئیس جمهور امریکا داره صورت میگیره توسط بانک‌های مرکزی دنیا و سرمایه‌گذاران بزرگ دنیا. بنابراین اون سه طلا، نقره، پلاتین، پالادیوم دیگه همه اینا کورلیشن مثبت هم با هم داره 80-90% بالا و سایر کامودیتی حالا اونا بسته به عرضه و تقاضا. یهو می‌بینی سنگ آهن تقاضا بیشتر، رشدش بیشتره، اوره عرضه کم شده، تقاضا زیاد، رشدش بیشتره، آلومینیوم عرضه بیشتر شده، تقاضا کمتر شده، رشدش کمتره. ولی به صورت کلی کامودیتی ها مثبت و سهام هم بسیار بسیار مثبته. و الان کسی بخواد مثلا طلا رو بیاد ارزیابی بکنه، از نظر بنده فقط یه 10% ریسک داره و دیدش باید بالای یه سال باشه، نه به دید 3 ماهه باشه، مگر به دید ریزرو بودن بخواد انتخاب بکنه. ولی دیدش بالای یه سال باشه و انتظار تورمش دوباره مثلا 50-60% باشه یا 40% باشه، ریسک ریوارد بالای 4 میده و براش جذابه. پس در حال حاضر نقره حباب خودش رو داره، طلا حبابی نداره، فقط حباب ارز رو داره و مس هم فقط حباب ارز رو داره و این سه تا 50% ثبات 50% سهام یه استراتژی بسیار بسیار خوبه. حالا یکی میگه آقا من یالان کوین میخوام برم سرمایه گذاری کنم. گفت واقعا چی سرچ کردیم یالان کوین نمادش رو پیدا نکردیم. یالان کوین هم 1% داره یا بد نیست، اونم به دید همین بحث چیز باید ببینی، یا صفر میشه یا میره به هرچه علا. مازادش از نظر بنده پر ریسک که نه، کنارش اتریوم هم دوست داری بذار دیگه، با بقیش بنده اهلش نیستم. حالا بنده اصلا تخصصم نیست، نمیخوامم تخصصم باشه، چون اصلا برای من نمیصرفه. من علاقم یه جا دیگه است، عشقم یه جا دیگه است. شما بنا به علاقه و سلیقتون باید انتخاب کنید. یه عرض آخر دارم، من از دیروز میخوام اینو نگم امیر، نمیتونم، من باید حرفمو بزنم. ببین من آدم بسیار بسیار صادقیم، 5 ساله با پرسنل نازنینم در سخت‌ترین شرایط، چه مشکلات و مسائلی که در داخل شرکت بوده، چه از طرف سازمانی بوده ارتباطی داشتیم، مسئله‌ای بوده، بیمه بوده، مالیات بوده، حسابرسی بوده، بازرسی بوده، نظارت بوده، هر مسئله، 5 سال 24 ساعت نشده پاسخ عزیزان رو دادم و حداقل روزی 700 تا نفر پیام رو پاسخ دادم. نمیگم 700 تا پیام ها، 700 نفر پیام ارسال کردم، پاسخ دادم تو بهترین حالت ممکن. برهه 31 سالگی تا 36 سالگی این کارو کردم. ببین بنده یه پیرمرد مثلا 70 ساله نیستم که بگم خب من همه کارامو کردم الان فقط دنبال 2 تا گوشم که حرف بزنم. بنده در اوج جوانیمم، هنوز موها اینقدر نریخته، این زاویه رو کج میکنم فکر میکنی خیلی ریخته، 2 تا اوورکوتمو بذارم روی کته تموم مشکل موه حله. همین یاد باشه اینم استوری نکنیم مثلا. بنابراین نه بر حسب نادانیم، بر حسب دانایی زیادم دارم این کارو میکنم. هیچ منتی به هیچ کسی نیست. در بدترین شرایط جسمی، روحی، عاطفی خودم، خانوادم، عزیزانم 24 ساعت نشده پاسخ دادم. تو بیمارستان خودم بودم، عزیزم بوده، اومدم تو ماشین در بیمارستان رو بستم، آروم آموزش رصد بررسی پشتیبانی کردم، مراسم خط بوده، بهشترا بوده، مسجد بوده، اومدم تو ماشین نشستم پشت برس عزیزان دلم اینجوری اونجوری شوخی کردم، مثلا منتقل کردم، برگشتم عزاداری کردم. بدترین اتفاقا برای عزیز دلم افتاده،
تو مناطقی که شما آفتاب بره جرئت نمی‌کنی، به قول قدیمی‌ها کلاه افتاده بری برداری. من 2 صبح رفتم، مشکل هات بوده، برخورد شدید کردم با دانشپژی، ورش داشتم آوردم خونه خودم، 2 روز وایساده باهاش صحبت کردم، شیرینی گرفته رفته دستبوسی کرده درستش کردم. کسی که مشاور نادونش تاییدیه بهش نمیداد که مشورت باش بکنه که بتونه پروسه ترک اعتیادش رو طی بکنه، اومده اینجا امروز افتخار دارم تو شهرستان خودش مرکز ترک اعتیاد زده. کسی که مشاور نادونش گفته بود به درد زندگی نمیخوره، الان بچه دومش هم به سلامتی به دست آورد. تو این 2 سال و نیم ماشاءالله خیلی پیگیرن. از زمانی که رابطهشون درست شده 2 تا به سلامتی بچه به دنیا اومده. کسی که دکتر نادونش گفته بود شما تا اول بچه دار نمیشی، با توکل و با پروردگار و تلاش و همت و خواسته‌ای که داشته به اون خواسته دلش مراد دلش رسیده. چقدر زندگی ها بوده که به خاطر مسائل مالی میخواسته پاره بشه، جلو پاره شدنش رو گرفتم که پدر مادر دختر و پسر تشکر کردن که آقا دمت گرم جلوی پاره شدن این زندگی رو گرفت. این 2 تا جوان سر یه خرید ملک مصرفی داشت پاره میشد. چقدر افراد رو لطف کردن، خودشون به ما اطمینان کردن. برنامه سختگیری نوشتم، 4 ساعت اجازه خوابیدن نداشته، درس باید میخونده، کار باید میکرده، اضافه کاری میکرده، 2 ساعت ویدیو میدیده، مطالب رو پیگیری میکرده، قناعت میکرده، اجازه رستوران رفتن نداشته، اجازه خرج بیخود نداشته. خانواده همه با هم نشستن، همه با هم دیگه دیدن. چقدر افراد بودن، شرکت ها رو شرکت موظف کرده تمام پرسنل صبح 2 ساعت زود میاد میشید دوره مصرف پاییس رو میبینید و مطابق توصیه‌های آموزشی سواد مالی رو میارید بالا و موفق میشید. چقدر افراد بودن که آدم نامرد اومده تو زندگیش که یا شناسنامه‌اش بوده یا از شناسنامه‌اش هم رفته، خدا رو شکر، تک و تنها مونده مسترسل چیکار کنه که الان به موفقیت رسیده، خودش داره گیریم خودش عذاب میکشه بیرون. تو مجموعه آموزشی روز کسی بیاد پیام بنویسه که شما با مردم در ارتباط باشید، حالشون رو بفهمیم، اصلا دلم میخواد مؤدبانه‌اش چی میشه جیغ بکشم. تعریف شما از ارتباط با مردم چند نفره؟ با 40 نفر در ارتباطی؟ با 400 نفر در ارتباطی؟ با 4000 نفر در ارتباطی؟ توانایی اینو داری روزی با 100 نفر فقط در ارتباط باشی، 5 سال شبانه روز، شب عید، عاشورا، تاسوعا، 13 به در، عید فطر، میتونی این کارو بکنی؟ تو تعطیلات، تو مسافرت، تو هر کجا پشتیبانی انجام بدی، کمکشون بکنی، مشکلشون حل کنی، درد و دلشون رو گوش بدی. کسی که تو دوره آموزشی مجازی اومده که نیاز به نگاه کردن داشته، مشکلی کمبینایی داشته، داره تلاش میکنه موفق میشه. با شدیدترین مشکلات جسمی اومده کمکش کردم که اصلا بنده خدا بتونه اصلا زندگیشو راحت انجام بده. الان موفق شده، داره تغییر زندگیشو میکنه. کسایی که از زندگی ناامید بودن که یادشون رفته بود، هم خودشون هم خدای خودشون رو یادشون رفته بود، یادآوری کردیم هم خودشون رو دارن هم خدای خودشون رو دارن. این دل من گنجینه اسرار خیلیاست. خیلیا رو بنده ندیدم که نزدیکتر از خیلیا تو زندگیشون هستم که با کسی که زندگی میکنن مسائلی رو به بنده گفتن که به اون کس نگفتن. با اینکه بنده ندیدن منو، ارتباط حضوری نداشتیم، انقدر نزدیکیم با این بچه‌ها که از اندازه نداره. شما به بنده میگی حال مردم رو متوجه شی؟ بنده تو این 5 سال هر کاری خودم و پرسنل نازنین مجموعه تونسته برای هر کسی تونسته کرده و من خواهش میکنم از تمام کسانی که تو این مجموعه اومدن بنویسن که ما کیفیت خدماتمون چی بوده، آموزشمون چی بوده، پشتیبانیمون چی بوده، فرایض بنده درست یا غلطه. شما اگه تونستی در عرض 1 هفته حجم مطالب تولیدی که تو این مجموعه تولید میشه رو برسی بخونی، جایزه داری. یعنی همین الان یه ویدیو دیروز گذاشتیم یوتیوب، یه دونه توی فیلم گذاشتیم توی کانال بررسی تخصصی سام مطلب فرستادیم مسیر سواساس، کانال اینستاگرام، دوباره یوتیوب ویدیو الان بعد از این لایو میگیریم، دوباره در خصوص مسئله دیگه آموزش داریم، دکتر مالی ویدیو دوره رایگان، قانون گلدون دوره رایگان. اصلا نمیرسی. یعنی تمام کسانی که توی این مجموعه اومدن 10%شون کل ویدیوهای آموزشی و حجم مطالب تولیدی رسیدن ببینن. شما تو این پیج این اینستاگرام اگه 10 تا پست تکراری پیدا کردی، یه ماشین به جایزه من به شما به انتخاب خودت بهت هدیه میدم. اگه یه مجموعه آموزشی پیدا کردی مشابه مجموعه آموزشی روز، این حجم از تولید محتوا که هیچ کدوم تکراری نیست، 3 تا استاد داشته باشه نه یه دونه،
با 3 تا استاد یه همچین حجم از مطالب آموزشی با یه همچین کیفیتی ارائه بده به 3 تا مدرس، من هدیه ماشین میدم. اگه یه نفر در سطح کشور پیدا کردی که روزی با حداقل 700 نفر در ارتباط باشه و بتونه روزهای 4-5 هزار نفر رو مدیریت بکنه تا صبح بیدار بمونه، نترس. پهباد رکورد زده، نترس. فردا صبح منفی بود جذابه، ریسبری واردش میخونه، نترس. توکلت به خدا باشه، از خدا بخوا، نترس. انرژی تو حفظ کن، انگیزه تو حفظ کن. جسمی منم مشکل داشتم، روحی منم مشکل داشتم، آسیب اصلا ورزشی، من کلکسیون آسیب ورزشی ام. بچه‌ها هر ماه میگن آقا یه جا تو بسی. الان تا کف دستم تمام تاور زده، افراط کردیم تو ورزش. خب همیشه ادامه میدیم، همیشه با انگیزه بودیم، همیشه با روی خوش، همیشه شوخی کردیم، خندیدیم. غم داشته تو دلم خندیدم، چون وظیفه‌مو دارم انجام میدم، رسالتمه و عشق و انرژی من الهیه. شما از بنده میخوای ناامیدی، من از خدا میخوام ناامید نیستم. کسی که خدای خودش رو داشته باشه، انرژیشو از خدا بگیره، از چی میخواد ناامید باشه؟ از چی میخواد بترسه؟ چه اتفاقی میخواد بیفته؟ شما در مسیر رشد تکامل شخصیتی یکی از پله هایی که باید بهش برسی کمال مطلق پذیرشه. یکی از پله هایی که باید برسی یکی شدن با کل عالم هستی و فراموشی خودته. اصلا خودی وجود نداره که تو بخوای بترسی. این جسم، این ذهن، این دانش، این بینش، اینا رو همه رو خدا لطف کرده من خرجش کنم برای مخلوق خدا. از چی من باید بترسم؟ بنده جسمم فانیه، روزی جسمم تموم شد، از خدا اگر بخوای آقا خدایا من خسروانی رو میخوام، شبا بیاد به خواب من آموزش بورس به من بده. اگه نیومدم روحم میاد بده آموزش میده. فکر کردی روح من استراحت میکنه؟ 3 روز تعطیل بود من مریض شدم. اصلا عادت ندارم به استراحت. انرژی الهی، انگیزه الهیه. هر کسی وصل باشه انگیزه و انرژیش الهیه. هر کسی وصل باشه ناامید نیست. هر کسی وصل باشه شبانه روز خدمت میکنه، شبانه روز خیر میرسونه. من با تمام دانشی که در خصوص مسائل مالی دارم، در خصوص اینکه کدوم سند کم ریسکه، کدوم نماد کم ریسکه، از خدا راهنمایی میگیرم، نه به عقل خودم. راز و نیاز میکنم، از پروردگار میخوام. خودم که بالای 1000 تا کتاب مالی خوندم، تو بهترین دانشگاه کشور ارشد و دکترا گرفتم، شمسی پورم لیسانسمو گرفتم، دیپلمم هم حسابداری بوده، پدر مادرم هم حسابداری بوده، 7 سالگی من تو شرکت‌ها همچون بازی کردم. 7 سالگی کار خاصی نمی‌کردم. باز میگم خدایا پروردگارا، قسمتی بوده، حکمتی بوده، تقدیری بوده، بنده رو یکی کردی با مردم، به من این لطف و محبت رو داشتی، خدمت رسانی. در دایره اخلاص از پروردگار خواستم. هر هفته گفتم آقا این کم ریسکه، این ارزنده است، این جذابه، ده چوب گذاشتید لا چرخ ما. ده خودتون اذیتمون کردید، خودتون محدودمون کردید. برای من که بهتره که اصلا راجع به هیچ نمادی صحبت نکنم، که اصلا راحت شدم به خدا. کما این که ناراحت شدم بر حسب نادونی. گفتم خدایا من توبه میکنم. میگه تو نام توبه را بنویس امضا کردنش با من. گفتم خدایا من توبه میکنم، منو ببخش، من نباید ناراحت میشدم. هر اتفاقی میفته حکمت و تقدیر و قسمتی است. در حال حاضر محدودیت از طرف درجه 1 من به من تذکر داده شده که بابا جان نکن. جای محدودیت میخواسته کسی ایجاد بکنه که هیئت مدیرش پدر بنده بوده. دیگه دست رو خط قرمز گذاشتید من وایستادم، وگرنه بنده انرژی و انگیزم الهی، ترس تو وجودم تعریف نشده. گفتم خیلی خوب، حالا آموزش میدم. شما لایوهای تخصصی ما رو برید ببینید. اگه تو دوره آموزشی کسی پیدا کردی تو فضای عمومی که جایزه بهت میدم، باز بیا خودرو من به اون معلم هدیه میدم. تمام این خودروها چند تا شدن اینا رو بنویس. میدونی این خودروها رو چرا هدیه میدم؟ چون اون آدمای خدا، اونا فرزند خدا، اونا بنده خدا، اونا اومدن رو کره زمین که نماد انسانیت باشن. میدونی من به چی افتخار میکنم تو این 5 سال؟
هوش و مغز و جوانیمو خرج کردم، میدونی چی به دست آوردم؟ که سیرابم و میگم خدایا خداییت رو برای من تمام کردی. لطف و محبتی که عزیزان دلم به من داشتن، هر کجا میرن توی فضای زیارتی سیاحتی پیام میفرستن. استاد اومدیم امروز خونه خریدیم، این عکس قولناممونه. استاد خونه دار شدیم، این عکس خونمونه. بردیا جان اومدم اینجا لب ساحل به فکرتم، اومدم حرم امام رضا، امام حسین، حضرت ابوالفضل، خانم فاطمه زهرا، اومدم اینجا توی مکه هستم. شش جهت هست این جهان. چی میگه؟ در عدم آشیانه کن، در عدم آشیانه کن. بعد شما میگی ناامیدی، تقصیر خودته. انگیزه نداری، تقصیر خودته. بنده مسئولیت دارم، وظیفمه، هر روز باید خدمت رسانی کنم، هر روز باید بیام با روی خوش بگم عزیزان دلم این شد بازار، اون شد بازار، این شکلی شد، اون شکلی شد، ویدئوی آموزشی این شکلی اون شکلی. پرسنل نازنین این مجموعه میدونن در هر شرایطی اینجا بازه، دایره ادامه میده ادامه میده ادامه میده. روزی دیدی جسم من تموم شد ناامید نشی، از خدا بخوا، روح من میاد بهت آموزش میده. فکر نکن من روحم آروم میشینه، روحم هم میاد بهت آموزش میده، کمکت میکنه. کما اینکه من از خدا میخوام، میگم خدایا اینو میخواستم بهت بگم. میدونی به چی افتخار میکنم؟ بیشترین، اینو اول من بگم، بیشترین پیام تبریک رو نه روز معلم، نه روز تولد، نه روز عید میگیرم. میدونی کدوم روز میگیرم؟ روز ولادت با سعادت حضرت علی علیه السلام. یکی از افتخارات زندگیمه که اصلا شنبه بعد از 3 صبح تا 12 شب تموم نشد، کار کشید به یک شنبه. افتخار میکنم بیشترین پیامی که دریافت میکنم روز حضرت علی علیه السلام، روز مردانگیه. این ثروت واقعی. شما پا میشی میای اینجا میگی به حال مردم متوجه شو. شما کسی که مشکل عاطفی داشته، محدودیت داشته، اصلا تو دایره لغات دردت نگنجیده، دردهایی که من دیدم و شنیدم. اصلا نباید یه سریاشو بگم که خیلی یاد میگیرم میفتن مردم دور اذیت کردن. چیزایی رو شنیدم و دیدم که اصلا خودم باورم نمیشد به عنوان یه آدم خلاق که توانایی دو طرفه فکر کردن داره. این حرفو اینجا نزنید. بنده تا به امروز وظیفه‌م انجام دادم، از این روز به بعد هم وظیفه‌م انجام میدم. هر کسی رو این مجموعه حساب کرده، هر کسی از ظن خود شد یار من، روی آموزش و روی بنده و پرسنل نازنینش حساب کرده، نمیذارم ناامید بشه. به شرطی که گفتم دوره رو میخونی میری میخونی، گفتم این کار رو نکنی نمیکنی، دلسوزی کردم، دعوت کردم، داد زدم سرت، میگی چشم و موفقت میکنم. اگه نکردم هرچی خواستی بگو. تو 5 سالی که تو بازاری که 250,000 نفر بیشتر جرئت نکردم بیان توش، جرئت مؤدبانه شه. عزیز دلمو خونه دار کردم، ویلا دار کردم، زمین گرفته، امید گرفته، انگیزه گرفته، بازنشست شده، سرش بلنده، عزتش بالاست، با افتخار پیش خانواده‌اش، پیش جامعه‌اش، مؤسسه خیریه‌اش داره موفق میشه. تو بازاری که 5 ساله همه ازش میترسن، که می اومدم سریعترین، راحتترین، قشنگترین راهنمایی رو میکردم. همین الانم با تمام محدودیت ها باز هم رو محوریت فقط آموزش، چون اون خط گذاشتی رو خط قرمز من. همیشه گفتم حرف پدر و مادر تمام، بنده رو خدای خودم، پدر مادر خودم، هر چی بگن میگم چشم. مادر بگه این کارو کن، اصلا بدونید بنده علت معلم شدم سر مادرم. یعنی بنده دانشگاه که میرفتم به درخواست مادرم، یه خاطره میگم ازم تموم کنم تا تایمون تموم شه. همین بنده 24 سالگی استاد دانشگاه بودم، سر کلاس نشسته بودم، یکی بلند شد گفت آقا اینایی که شما میگی کد بورسی بگیر و آینده‌تو بساز، برو کار کن و برو برم کن، اینا به درد من نمیخوره. من سرطان دارم، باید برم شیمی درمانی کنم، کلامو بتراشم، موام بتراشم و احتمال زنده موندنم 2 ماه دیگه بیشتر نیست. گفتم اینجا طبقه دومه، از همینجا بپر پایین. تو که اینجا نشستی فرض تداوم فعالیت نداری، برای چی اینجا نشستی؟ برو یا اشغال بکن یا کارهای اعتقاد اونوری داری، برو دنیا و آخرت تو بعدو بخر. دنیا رو میگی نداری، برو آخرت تو بخر، برو بپر پایین.
گفت نه احتمالا شیمی درمانی درست بشه، ولی من نمیتونم با موی کچل بیام اینجا. گفتم مرد نیستم اگه نتراشم. بچه‌هایی که دانشجو سال 94 هستن زیر همین لایف کامنت بکنن که آقای خسروانی سال 94 کله و ابروشو تراشید یا نتراشید. همین الان هر کدوم از دانشجوهای من بیان اینجا بگن آقا دغدغه من مومه و ابرومه، اگه من نتراشیدم هر چی خواستی بیا بگو. قبلش اجازه مادر میگیرم، چون مادرم نسبت به این موضوع حساس بود. گفتم مادر شما گفتی بیا معلمی کن، معلمی کردم، دانشجو این شکلیه، من باید بتراشم؟ گفت مادر برای استادی برای تدریسش این چی شد، همه چی رو قطع کردم، هر کاری لازمه برو بکن. دوتایی با هم دیگه کله تراشی. گفتم تو باید بیای به همراه من تنها نمیذاری فقط من تنهایی بتراشه، تو باید هر روزی من میام بیای. الان ارشدشو گرفته، ازدواجشو کرده، بچه دارم شده، حالا چند تاشو دیگه فضولی نکن. شر و شور مدرسه که تو محلی که جرئت نمی‌کردی پاتو بذاری، شبانه روز رفتم کتکی زدم از اونجا آوردم، قول گرفتم ازش، بساط اونجا رو جمع کرده. الان یکی از کارشناسای ارشد معاونین یکی از شعب بانک‌های کشوره. مثلا جرئت نمی‌کردی که بری سر کلاسش، با قلیون نشسته بود سر کلاس. شما میگی مثلا حال روز مردم متوجه شو. بنده از نوجوان 11 ساله تا همایون نازنینم 84 ساله در خدمتشون هستم. نوجوان و جوان، پیر و زن، مجرد و متأهل، همه مختلف. نقطه یک کره زمین نیست که من ارتباط نداشته باشم. شرکتی تو بازار بورس نیستش که من میگم آقا یه دانشپژی ما نداریم. اصلا شرکتی نیستش که من میگم آقا یه دانشپژی ما اینجا نداریم. عمرم و جونم و عشقم و انرژی و مغز و هوش و تلاش و دانش و تجربه همه رو خرج میکنم. تمام دانشجویان این مجموعه همه یکسانن، همه خدمات یکسان گرفتن، همه انرژی یکسان داشتن، همه پشتیبانی یکسان داشتن، همه بستر یکسان داشتن. نه کسی رو طبقه بندی کردیم نه میکنیم. نه ثروت شما، نه پول شما، نه مقام شما، نه پست ما به ما هیچ ارتباطی نداره. همه نزد خدا یکسانن، اینجا هم همه یکسانن. پس اگر کسی بهره نبرده واقعا خودش گند زده، واقعا خودش خراب کرده، اینجا بسترش بوده. کسی از امروز 2 نفر رو آچار کشی کردم، یکیشون ناراحت شد یکیشون خوشحال شد. اونی که دیگه ناراحت میشه ول میکنه میره، تقصیر خودشه. کسی رو دوست داره اعصاب و روان و مغز و جوانیشو براش خرج میکنه. پس بنده از رو آگاهی زیاد در شرایط فعلی زندگیمو خرج میکنم برای کسی که بخواد موفق بشه. پس تو این مجموعه نگید حال کسی رو متوجه شو. حال همه رو بهتر از همه میدونم و به همه بهتر از همه وقت گذاشتم، انرژی گذاشتم و تموم کردم. از این به بعدش هم میکنم. بازم تکرار میکنم وظیفه الهیمه، رسالت الهیمه، انرژیم هم الهیه، انگیزم هم الهیه. بنده خودم دانشجوام، در مکتب انسانیت دانشجویی میکنم، نزد پروردگار شاگردی میکنم و از پروردگار معلمین و اساتید نازنین میخوام که در زندگی من بیاره. چه آنهایی که زنده هستن چه آنهایی که جسم فانیشون تموم شده. بنده محدودیتی در خصوص زنده بودن یا نبودن ندارم. هر کسی رو از خدا بخوای خدا برای درست میکنه. انسانی خالصانه از خدای خودش هر چیز رو بخواد، تمام مخلوقات کره زمین رو به دستور خودش در خدمت اون فرد قرار میده. من این شعر رو نخونم نمیشه. من این شعر رو نخونم نمیشه. این شعر رو میخونم. این حالا موزیک پخش نکنه بیچاره‌مون کنه. این شعر رو میخونم و عرضمو تمام میکنم. این شعر یکی از زیباترین شعرهاییه که مرحوم پدربزرگم خدا رحمت کنه تمام رفتگان رو برام میخوند و این آویزه گوشمه. با اینکه از حفظم از رو میخونم چون برام خیلی عزیز و ارزشمنده. میگه تو نام تو برا بنویس امضا کردنش با من، دلت را خانه ما کن مصفا کردنش با من، به ما درد دل افشا کن مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش پیدا کردنش با من. بیفشان قطره اشکی که من هستم خریدارش، بیاور قطره اخلاص
دریا کردنش با من. اگر درها به رویت بسته شد دل بر مکن بازا، در این خانه دق الباب کن وا کردنش با من. به من گو حاجت خود را اجابت می کنم آنی، طلب کن آنچه می خواهی مهیا کردنش با من. بیا قبل از وقوع مرگ روشن کن حسابت را، بیاور نیک و بد را جمع اینها کردنش با خسروانی. چو خوردی روزی امروز ما را شکر نعمت کن، غم فردا مخور تأمین فردا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومید از رحمت، تو نام توبه را بنویس نه توبه نامه. تو نام توبه را بنویس، توبه نامه نیاز نداره، عمل خودش میدونه. امضا کردنش با من. برای همینه بنده بی انگیزه نیستم، با انرژی هم، با انگیزم، انرژی میدم، انگیزه میدم رو راه درست، منطقی، زمان درست. این مجموعه انرژیش تموم نمیشه. خیالتون رو راحت کنم، سنگ از آسمون بباره، هر اتفاقی بباره، ما ادامه میدیم. جسم من تموم شد ناامید نمیشی. دیگه نحوه ثبت نام سایت مجموعه آموزشی روز نیست. نحوه ثبت نام عبادت، خلوص نیت، از خدا خواستنه. بازم میام خدمتتون میکنم. برات بهترینا رو آرزو میکنم. زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشی. عزیزمی خدا نگهدار. خدا